سلام و درود به همگی. تو این جلسه آموزشی میخوام طرز تهیه لطیفه با زرده رو به شما آموزش بدم، یا به عبارتی لطیفه تبریزی رو. زرده با تخم مرغ مخلوطه، یعنی 6 عدد تخم مرغ به اضافه زرده، جمعاً 2 کیلو. شکر، 1 قاشق فلوتس. این فلوتس رو هم میتونین بزنین هم میتونین نزنین. اگه فلوتس رو بزنین خمیرتون موقع زدن اذیتتون نمیکنه، سفت میشه. ولی از نزنین شل میشه. باید سریع پلفور بزنین که خمیر خودشو ول نکنه. توی دندسه روشنش میکنیم تا موادمون قشنگ سفید بشه. خب مایه لطفمون قشنگ سفت شده. موقع قاطی کردن و زدنشه. میاریمش پایین.